زود بخور دیگه. بخور. من امروز زود برمیگردم. یعنی کی؟ ساعت 2. وا چطوری؟ تو که همش میگفتی نمیتونی قبل ساعت 4 بیای. یادت نیست هفته پیش میخواستم برم دکتر؟ از فردا اوضاع فرق میکنه. دارم با رئیس دوست میشم دیگه. به اصلا الان فکر کن دوست شدیم. حتی من یه روز دیر کردم، چیزی نیست. خب چرا؟ وقتی داره میگه دوست شیم برای چی طولش میدی؟ یه روز که طول میکشه مهوش تا از اصول خودت دست برداری. بعدم بخوای یه دوستی با حدود جدید رو قبول کنی، اونجوری یه روز طول میکشه. حالا نمیپرسی برای چی ساعت 2 میام؟ آها، نواسم پرت شد. میخوام ببرمت کلی خرید کنیم. آماده باش.